در این ویدیو برداشتن خال و لکه های صورت آشنا میشیم، او هم به طریقه آسان و ساده توسط برنامه فتوشاپ. سلام علیکم بیننده های عزیز، باز هم خوش آمدین به چینل بهروز فوتو استودیو. لطفullah بهروز هستم. خب دوستانی که به چینل نوی آمده باشن از شما تقاضا میکنیم که چینل را همین لحظه سابسکرایب کنیم. خب وقت شما عزیزان را نمیگیریم، میریم به سر برنامه فتوشاپ. برای برطرف نمودن خال و لکه های صورت ما از استم تولز، پاچ تولز، سپورت هیلینگ برش تولز و از هیلینگ برش تولز استفاده میکنیم. وقتی که از این تولز را استفاده کنیم عکس ما کدام شکل میشه؟ ویندوز من ارنج تو اپ. عکس ما قسمی که میبینید در این شکل است. وقتی که این ادیت شد این در این شکل جور میشه. را کلوز میکنیم. صحیح شد. خب قدم اول میایم ایرا خالاش رو ریموو میکنیم توسط پاچ تولز. پاچ تولز را انتخاب میکنیم، ایرا همراه کنترل سپیس کلیک ماوس زومش میکنیم و این خالا را که شما میبینید در این شکل دقیق‌تر اینا را سلکت میکنیم. وقتی که سلکت کردیم اینا سامپل شا از این استقامت میگیریم، نه که از این استقامت که لایت داره، از این استقامت نه بلکه از نزدیکیش میگیریم که تا هر دوش میچ کنه. قسمی که میبینید ایمیج شد، حالا تکمه ماوس را رها میکنیم. این ریموو شد، حالا دیگه ایش هم ریموو شد. دوستای عزیز پاچ تول چی میکنه؟ وقتی که ما در این شکل سامپل را که انتخاب میکنیم از این استقامت که ما آمدیم از این استقامت یک کاپی میگیره، در این استقامت بخش اضافه میکنیم. خب کدام کاری کلانی نداره، در این شکل رها میکنیم. این موقعیت کاپیش در اینجا آمد. خب دیگه ایش سلوک شد. بله ایمیج کرد. خب ما این موقعیت همراه استم تولز ریمووش میکنیم. استم تولز را انتخاب میکنیم. استم تول چی میکنه؟ البته که همراه آلت اینمی موقعیت یک کلیک میکنیم، یعنی او را کاپیش گرفت. یه شکل کلیک میکنیم. اوکی دوستان از این قسمی که دیدن این هم ریموو شد و این بغلاش کمکی معلوم میشه. برش خدا خود ترک از این استقامت میگیریم، در اینجا اضافه کردن میگیریم. این ریموو شد. خب حالا میایم استقامتش مشکل داره، ایره هم ریموو میکنیم. استقامت در کدام شکل ریموو میکنیم؟ خیلی ساده میباشه. در این سلکشن ها انتخاب میکنیم، اول از این موقعیت سلکتش میکنیم، میره کنترل سی. کنترل سی که کردیم میره کنترل وی میکنیم، کنترل وی که کردیم کنترل تی میکنیم، کنترل تی که کردیم رایت کلیک میکنیم، فلیپ هورایزونتال. قسمی که دیدین این فلیپ شد، میره در این موقعیت میشانیم. اپسیتیش کمتر. دوستای عزیز را دقیق‌تر کار کنید چون کارتان صحیح تر بیاید. خب این صحیح شد. این موقعیتش کمی که پایین تر آمدگی است. کنترل را کلیک میکنیم، اینا بالا. خب این جا شد، اینا اوکی. خب این اپسیتیش 52 گذاشته بودیم، اینا 100 میکنیم. دوستای عزیز حالا میایم ماسک را که شما میبینید همراه آلت در سر این ماسک یک کلیک میکنیم که ماسکی اضافه شد. خب حالا میایم برش را انتخاب میکنیم. برش خود رنگش سفید، پایین سیاه. خب سایز برش ما خود ترک آرنه 0 در اینجاش کلیک میکنیم. دوستای از قسمی که میبینید این موقعیت هم ریکاوری شد. خب صحیح شد. ایرا کنترل ای میکنیم. خب کنترل ای شد، مرج شد. خب حالا میایم لکه هایش ایرا پاک میکنیم. در اجستمنت بٹن میایم، از جا بلیک اند وایت را انتخاب میکنیم. بلیک اند وایت را که انتخاب کردیم، سرخ زیادتر، زرد را کمتر، سرخ کمی که کمتر. خب صحیح شد. دوستای عزیزی از جا بگراند یعنی عکس خود انتخاب میکنیم. بلیک اند وایت
بلک اند وایت است، البته ایرانه. بک‌گراند را سلکت میکنیم. ما امرای سپورت هیلینگ برش تول اینا را ریموو میکنیم. سپورت هیلینگ برش تول را انتخاب کردیم، سایزش خود ترک کردیم. دوستای عزیز ما در ویدیو شارتکت های کار گرفتیم. البته ویدیو شارتکت ها جداگانه باشتن ساختیم. اگر میخواین صورت کارتان در سر فتوشاپ هرچی تیز و تیزتر شود، این شارتکت ها را هم مشاهده کنین. لینکش در دیسکریپشن و بالا آی بٹن باشتن گذاشتیم. خب میرم موضوع درس. البته این استقامت که میبینین در سر یک کلیک میکنیم. خب قسمی که میبینین ریموو شد. خب کدام کار کلانی نیست، این همین شکلی را ریموو کردن میگیریم. وقتی که ریموو شد کیفیت عکس ما هرچی بالاتر میشه. دوستای عزیز سپورت هیلینگ برش تول سی میکنه. وقتی استقامت انتخاب کردیم سرش کلیک کردیم، از این استقامت ها در سری کپی آتو کپی میکنه. اینا را انتخاب کردیم. خب دوستای عزیز ما این موقع تا امرای سپورت هیلینگ برش تولز ریمووش کردیم بغیر از بیکاپ، یعنی ما دیدن نمیتونیم که کدام جایش ما را کار کردیم. خب ما میخوایم این طرفش امرای بیکاپ کار کنیم که ما بیکاپ هم داشته باشه که ما بفهمیم که در کدام موقع عکس ما کار کردیم. خب برای بیکاپ در اینجا میایم نیو لیر میگیریم. خب لیر جدید گرفتیم. خب حالا در سر این لیر کلیک میکنیم. در سر لکه یک تا کلیک کردیم، چون این ورک نکرد از اینجا میایم سیمپل آل لیر، یعنی سیمپل از همه لیر میتونه گرفته. خب سیمپل آل لیر کردیم. حالا در سر لیر هستیم، البته بک‌گراند در سر عکس نیستیم، در سر لیر کلیک کردگی هستیم. قسمی که میبینین اینا ریموو شده رایست، یعنی هر کاری که میشه در سر اینمی لیر دما میشه. غیره ریموو. دوستای عزیز ویدیو را اگر تا هنوز لایک نکرده باشین از شما درخواست میکنیم که ویدیو را همین لحظه لایک کنید. دوستای عزیز برستان هر چقدر خود ترک باشه کیفیت کارت را نمک بالایی میاد. خب دوستان ما این خال ما البته ایره داخلش ریموو میکنیم. خب حالا میایم هیلینگ برش تولز. هیلینگ برش تولز چی کار میکنه؟ هیلینگ برش تولز مثل استم تولز میباشد. از یک موقع سامپل میگیره با دیگه موقع پیستش میکنه. خب این موقع هست، ایره همراه آلت کلیک میکنیم، از استقامت مثل استمپ واری سامپل گرفتیم. خب در اینجا کلیک میکنیم این ریموو میشه، چون این ورک نکرده رایسته جمع ستینگش جور نکرده به کرنت لیر، یعنی در سر هر لیری که باشین در سر آنمو کار کردن میگره. ما ایره آل لیر میکنیم. وقتی که آل لیر کردیم سامپلی را که گرفتیم این ورک کرد، از استقامت سامپل میگیریم در شکل. در اینجا سپورت هیلینگ برش تولز که از ورک نمیکنه، چون در اینجا سه چیز هست، جلد است، مو هست و لکه است، یعنی سه چیز هست. وقتی که دو چیز باشه لکه و تن و جلد باشه سپورت هیلینگ برش تولز ورک میکنه. در غیر از او ما از هیلینگ برش تولز استفاده میکنیم. این سر لبا هم البته سپورت هیلینگ برش تولز استفاده کرده نمیتونم، در اینجا باید از هیلینگ برش تولز استفاده کنیم. کوشش کنید سامپلش از نزدیکیاش بگیرید چون اردویش میچ کنه.
خب دوستا ما این بلک اند وایت را ریموو میکنیم، چون این را خاطری کریت کرده بودیم که لکه ها در ما هرچی واضح تر معلوم شد. خب کار ما شد، این را ریموو میکنیم. خب حالا میبینیم که در کدام موقعیت عکس کار کردیم. خب میایم بک‌گراند را هایت میکنیم. ما در اینجا تغییراتی آوردیم، قسمی که میبینیم در اینجا در ما معلوم شده رایسته. خب این را شو کردیم و این را هایت اگر کنیم. دوستا بسیار تغییراتی آمدگی است. قسمی که میبینید در اینجا لکه ها بود، اینا ریموو شد. خب اینا را کنترل ای میکنیم، مرجش میکنیم. خب ما این استقامت اول سلکشن میکنیم. سلکشن شما هر شکلی کنین مشکلی نداره. ما از طریق پالیگان سلکشن تولز را سلکت میکنیم. خب سلکشن ما شد. سلکشن چرا کردیم؟ چون در اینجا پرداخت بینی میباشد. این طرف البته کدام مشکلی پیش نده. ما هر تغییراتی که بیاریم دست داخلی نمی سلکشن تغییرات میاد، بیرون از سلکشن که شما بینی را میبینین البته تغییرات نمیاد. خب در هم استمپ تولز را انتخاب میکنیم. استمپ تولز را که انتخاب کردیم از آلت کلیک میکنیم، از استقامت یک تا سامپل میگیریم، میره در این شکل اد کردن میگیریم. هرچی احتیاط کنیم برشتان خطرک و سامپل را از پیاش بگیریم، کارتان استاندارد بگیریم. خب یه هم ریموو شد. دی سلکت میکنیم، کنترل دی. خب دوستا قسمی که میبینین خال و لکه های صورت یک عکس ریموو شده، البته عکس ما آمده شد. خب دوستان عزیز، خدا کنه که این ویدیو مورد پسندتان قرار گرفته باشه. برای حمایت از ما چینل ما را سابسکرایب کنین، ویدیوهای ما را لایک و شیر هم کنین تا تسلسل ویدیوهای بعدی برقرار باشد. خب همه قبل در این ویدیو از ما شما تا ویدیو بعدی همه شما خوبان را به الله یکتا و مهربان می سپارم.